بسم الله الرحمن الرحیم. همدیران عزیز، بعد از اون صحبت مقدمه‌ای که اعلان شد درباره این شبکه، من تصمیم داشتم که در یگان موضوع سیاسی یا اقتصادی صحبت خواهم کرد. یعنی صحبت اولی خود را از یک مسئله مهمی جامعه آغاز خواهم کرد و هیچ باور نداشتم که صحبت اولم در شبکه یوتیوب از صحبت در موضوع یک شخص یا یک حادثه فرد مثل بابای دانه آغاز می شود. اما به نظر من وقتی که یک پیرمرد 87 ساله زندانی هم می شود، اون هم بدون کدام گناه، درباره سیاست، اقتصاد، فرهنگ، دولت و ملت‌داری صحبت کردن اصلا معنی ندارد. چون ماهیت جامعه ما، ماهیت دولت امروزه و بخصوص حکومت و حکومتداران تاجیکستان در همین قضیه بابای دانه خلاصه می شود. و حیات هر جامعه، سیاست هر یک کشور از وضعیت یک انسان آغاز می شود. دولت، حکومت، جامعه، تمام این وزارتخانه ها، پارلمان، قانون به خاطر انسان است، نه اینکه انسان به خاطر کدام دولت، حکومت ساختاره. و وقتی که درباره بابای دانه امروز صحبت میکنیم، من میخوام توسط این فاجعه، توسط این مصیبت یک بار با هموطنان عزیز بیایم درباره وضعیت کشورمون صحبت کنیم. چون بابای دانه تنها یک نفر نیست، تنها یک انسان نیست که فقط برای فعالیت خیریوی از همسایه ها، از دوستان، از اروپا، از روسیه پول جمع کردن یا اینکه مواد غذایی جمع کردن، یک مسافر 87 ساله میخواد فقط به خانواده زندانی های سیاسی کمک کند، به خانواده دوستانش، برادرانش، همحزبیش که در زندان هستند. از این بیشتر دیگر جنایت در ناخنک بابای دانه صادر نکرده است. اما او را بردن به مدت 5 سال رحمانوف وارد زندان کرد. من چرا میگم رحمانوف؟ برای اینکه را حکومت نکرده است، او را شاهیان رئیس سود نکرده است، او را پروکراتور نکرده است. اینجا مسئله شخصی رحمان و بابای دانه است. یک پرزیدنت با این همه قدرت و توانمندیش که هم پیشوای ملت است، هم ارتش دارد، بودجه دارد، میاد در برابر یک پیرمرد 87 ساله قرار میگیرد و با این پیرمرد مبارزه میبرد. شاید بعضی از دوستان یا حتی جانبداران رحمانوف بگن که نه، اینجا چه ربط دارد به رحمانوف یا چه ربط دارد به یک مسافر 87 ساله؟ رحمانوف با حزب نهضت اسلامی تاجیکستان یا با پیمان ملی روبرو شده است و بابای دانه را همچون عضو نهضت اسلامی تاجیکستان یا عضو سابق و برای کمک به اعضایان حزب زندانی کرده است. ببینید دوستان عزیز، نهضت اسلامی تاجیکستان هنوز ماهی اکتبر سال 2015 من شخصا با فرمان رئیس حزب دستور دادم که هیچ کس حق ندارد در تاجیکستان فعالیت حزبی کند، از نام حزب نهضت اسلامی تاجیکستان گپ زند، کار کند، عملی انجام بدهد. نه تنها در تاجیکستان، در همه کشورهای سابق شوروی. برای چی؟ برای آنکه در این کشورها قانون نیست، این کشورها قانون محور نیستند، حقوق بشر رعایت نمی شود، عدالت در اون جاها جاری نیست و عملی سیاسی کردن برای یک حزبی که از طرف مقامات ممنوع اعلان شده است، این به ورطه هلاکی و به مشکلی وارد کردن اعضا و طرفداران است. من تصمیم گرفتم، فرمان را صادر کردم و تا امروز به هیچ کس اجازه داده نشده است که از نام حزب در آنجا فعالیت کنند. اما اعضایان حزب که ده ها هزاران، من نمیدونم طرفداران حزب چقدر هستند، اینها چیکار باید کنند؟ حالا رهبریت در زندان است، حکومت که همه را زندانی نکرد، اینها باید چیکار کنند؟ اینها سابق اعضای حزب بدن، برادرانشان، اعضای خانوادهشون در زندان هست، یک قسم دیگر مهاجرند. اینا در این فضای حقوقی و سیاسی کشور چگونه باید زندگی کنند که وارد زندان نشوند؟ فعالیت حزبی نکرده ایستادن ممنوع است، هم از طرف قانون، هم از طرف رهبریت حزب و تا امروز یگان دلیل نیست که کدام از اعضایان سابق نهضت اسلامی تاجیکستان در داخل کشور یا در کشورهای سابق شوروی فعالیت حزبی کرده باشد. اما آنها باید زندگی کنند، آنها احساسات دارند، آنها زندگی دارند، آنها باید که
در اونجا نفس بکشن، حرکت کنن، دوستی کنن، برادری کنن، خویش و تباری کنن. قانون برای آنها فعالیت سیاسی را در چارچوب حزب نهضت منع کرده است. اونها میتونن اعضای کدام یک حزب و حرکت دیگر شوند. آیا در قانونگذاری جمهوری تاجیکستان یگان معیار پیش بینی شده است یا در معیارهای بین المللی در یگان سند حقوقی که یک نفر حق ندارد به نفر دیگر، به دوستش، همسایش، همحزبیش، شناسش کمک کند؟ در کجا نوشته شده است؟ در کجا این ممنوع هست؟ در قانونگذاری یک قاعده عمومی هست، آن چیزی که ممنوع نیست او جایز است. در شریعت هم همین است. در شریعت هم حرام و حلال مشخص است. این الحلال بین و این الحرام بین و بینهما امور مشتبهات. حلال روشن است، حرام روشن است و در بین اونها دیگر کارهایی است که یا مشتبهات هستند یا مباحات. خب در قانونگذاری کشور هم همین است. حالا بیایم بابای دانه چیکار کرد؟ بابای دانه بعد از آن که هم حزبانش، دوستانش که اون یک موسیسفید بسیار نورانی خاکسار در ناحیه رودکی بود، در نزدیکی شهر دوشنبه زندگی میکرد. بنده چند مرتبه مهمانشان بودم و واقعا هم پدروار ایشان را دوست میداشتم. ما مثل بابای دانه ده ها و هزارها نفر داشتیم و هنوز هم در تاجیکستان این گونه مستفیدای نورانی هست، اما ایشان از اول تا آخر در راهش صادق ماند. بعد از آن که قانونا منع شد حزب، فعالیت حزبی را ترک کرد، اما فعالیت انسانی را که قطع نکرد و قطع کردن امکان ندارد که یک انسان بیاد فعالیت انسانی خودش را قطع کند. او باید زندگی کند، نفس بکشد، دوستی کند، رفت و آمد کند. او وجدان دارد، از روی وجدانش باید که به یک دوستش، همسایش کمک کند. حالا بابای دانه چیکار کرد؟ بابای دانه از دوستان، همسایگان، از هر کجایی که امکان داشت مواد خوراکه جمع آوری میکرد. من شخصا از فعالیت های ایشان آگاه بودم. میدانستیم که بابای دانه وقتی که ما نمیتوانیم قانون منع کرده است، بابای دانه و ده ها نفر دیگر اونها مسئولیت انسانی خود را انجام میدهند و خدا را شکر میگفتیم که مثل بابای دانه هست. اما همیشه نگران بودیم که این حکومت نامرد و ظالم نشود که یک روز این نه تنها این پیرمرد، جوانها را، زنها را مورد شکنجه و عذاب قرار دهد فقط برای آنکه دارند مسئولیت انسانی خود را انجام میدهند. آیا شاید کسی شک و شبهه داشته باشد، سوال مطرح کند که شاید که این طور نیست و حکومت یگان گناه بابای دانه صادر کرده است، یگان جنایت قانونشکنی که باعث آن شد که او را 5 سال زندانی کنند. خب خیلی خوب، این احتمال را هم میدهیم. پس چرا حکومت بابای دانه را در یک محکمه آشکار با شرکت روزنامه‌نگاران، کارشناسان، خارجی ها، خویش و تبار برگزار نکرد؟ گناه او را، جنایت او را آشکار نکرد، در برداشتش دین نکرد که بابای دانه یا بابای دانیار شما طبق فلان ماده این جنایت را انجام دادید. از چی میترسد حکومت؟ حکومت مگر از این پیرمرد 87 ساله میترسد؟ نه، هیچگاه نمیترسد. حکومت از دو چیز میترسد: یکی از ناحقی خودش که دروغ گفته ایستاده است، دوم از مردم، از ملت که مردم آگاه میشود از این قانون شکنی. ببینید رحمان با این سیاستش، با این حکمی که صادر کرد نسبت بابای دانه که خداوند آزادش کند، واقعا دل انسان از غم و غصه وقتی که میشنود میخواند، بخصوص برای کسانی که بابای دانه را میشناسند. من تصور میکنم برادران ناحیه رودکی را، مهاجر را که بابای دانه را میشناختیم، این پیرمرد نورانی رو وقتی تصور میکنند که در 87 سالگی وارد زندان شد، دیگر خلاصه شد درباره رحمانوف میبرارد، درباره ماهیت و درباره حیثیت نظامی که امروز در تاجیکستان هست با رهبری رحمانوف میبرارد. حالا دیگر این تبلیغاتگرا، پروپاگاندیست ها، کارشناسان بنام بی‌طرف هر چی درباره اپوزیسیون میگن، هر چی درباره حکومت میگن، هر چی درباره پیشوایشان و پسوایشان میگن، دوستان عزیز، برادران، دیگر فکر رحمان و کبیری و اینا رو نکنید. بابای دانه، قضیه بابای دانه مسئله رو باز کرده است، آشکار کرده است.
من فکر میکنم که رحمان با این کارش خدمت به تمام اپوزیسیا، به پیمان ملی، به حزب نهضت، به گروه 24، به همه کسانی که فعال هستند امروز در صحنه، به همه اینها یک کاری کرد که دیگر اصلا ضرورت به ما نیست. همه مردم تاجیکستان دیگر نیاز ندارد با آنکه کبیری بیاد ساعتها در پس دوربین بشیند و کی و چه بودن این حاکمیت امروزه را شرح بدهد. رحمان خودش خلاصه کرد داد که یک پیرمرد 87 ساله را فقط برای آنکه کاری خیر میکند، وظیفه انسانی خود را انجام میدهد، زندانی میکند. شما پس بیاید سوال بگذارید به خودتان، حالا به من نه، به کسی دیگر نه. شما شهروند هستید، به حزبی هستید، از سیاست دور هستید، ضد کبیری هستید، ضد پیمان هستید، طرفداری 100% رحمانوف هستید، پس به خودتان سوال بدهید که شما در کدام جامعه زندگی کرده ایستید؟ رحمانوف رهبری کدام حکومت است؟ بابای دانه باید در کدام جامعه باید زندگی کند و چگونه باید رفتار میکرد؟ باید انسانیت خود را فراموش کند؟ یعنی شما میخواهید در تاجیکستان کسانی که زندگی کنند که مثل شما باشند، وجدان نه، ایمان نه، قلب نه، کار خیریه نه، انسانیت فراموش شده است، رفت آمد نکنید. من دو تا پیام دارم. یکی پیام به جامعه در مجموع، حالا کسانی که با ما نیستند، طرفداری ما هم نیستند، بی‌طرف هستند، حتی شاید که طرفدار رحمانوف هم باشد، بیاید خودتان را یک مرتبه در ترازو یا در آینه بابای دانه بکشید، نگاه کنید و واقعا چی احساس میکنید؟ حالا این حرف را از کبیری نشنیدید. چی احساس میکنید؟ شما آیا حق دارید؟ شما آیا میتوانید در جامعه زندگی کنید و سکوت کنید؟ یعنی وجدانتان، ایمانتان شما را بگید که نه، خاموش باش. حالا یک مسافر 87 ساله زندانی شد، شاید گناهی کرد، شاید با عیب کبیری رفت زندان شد، شاید که همون یک وقت عضو حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بود، به همون خاطر زندانی شد. شما شاید برای وجدان و ایمان و معینه خودتون رو آرام کردن دهها و صدها دلیل های پیدا کنید برای خودتون، اما باز خودتون میدونید و خودتون عمیق میدانید که این همه دلیل های دروغند برای آرام کردن و فریب کردن خودتون است. من این پیامم به طرفداران رحمانوف و به بی‌طرفان هست. چه در حکومت کار میکنید، در سازمان های بین المللی کار میکنید که خاموشید، برای شما قضیه بابای دانه و همراهان بابای دانه اصلا هیچ اهمیت ندارد. شما روزنامه‌نگار هستید، فکر میکنید خب از دست ما چی میاد؟ بابای دانه، خب مثل بابای دانه شاید ده ها صدها نفر دیگر هستند. این جامعه هم خیلی جامعه هست، یا هر کسی هستید. یک بار با خودتون سوال بدهید و فکر کنید که در چه جامعه زندگی کرده ایستادیم و اگر پشتیبانی از بابای دانه کنیم یا میکردیم، صدا بلند میکردیم، چی رو از دست میدادیم و چی رو به دست می آوردیم؟ آیا برای بابای دانه را پشتیبانی کردن، اگر بگیم که این پیرمرد آزاد کرده شود، از رحمانوف طلب کنیم، حالا فرق ندارد چی کار میکنی، چی منصب داری، در چی تجارت داری، آیا یگان ضرر میرساند؟ اگر ضرر برساند، واقعا فکر میکنید که این حرف یا این صدا رو بلند کردن به شما ضرر میرساند، به فرزندتان، به خودتان، به جای کارتان؟ خب خاموش باشید. این دیگر برای شما حواله است به وجدان و ایمان و به وضعیت شما. اما یک پیام دیگر دارم به مبارزین، به کسانی که در بیرون هستند، یا در روسیه هستند، در اروپا هستند، در ترکیه هستند، حتی در داخل کشور هستند اما خود را از جمله مبارزین میدونند. ما و شما یک مرتبه نه چند مرتبه کارهایی کردیم که واقعا نتیجه داد. من میتونم 3 تا اون را نامبر کنم. یکیش در قضیه حمزه که بار دیگر به همتون تشکر میگم و دست هر کدام شما را میبوسم برای آنکه حمزه را نجات داده، چون حمزه فرزندی من است. این را باید من همیشه تکرار کنم. اما شما حمزه را نه به خاطر آن کمک کردید که فرزند کبیری بود، برای آنکه حمزه 4 ساله داشت میمرد
حکومت اجازتی بیرون برآمدن نمیداد. مقامات حکومت گفت که این باید در همین جا بمیره، دیگر هیچ کار کرده نمیشد. اما تحت فشار ملت و سازمان های بین المللی تاب نآورد و حمزه رو با خواهرانش و مادرش رها کرد که امروز الحمدلله حمزه تبابت شد و مکتب رفته ایستاده است مثل همه بچهای دیگر و تا این لحظه دیگر از اون بیماری در بدنش اثری نیست، اگرچه یک مقدار به شنواییش اون مواد شیمیایی تاثیر رسوند و شنوایی رو ضعیف کرد، اما دیگر از اون مصیبت فلاکتی که مرگ بار بود نجات یافت و حکومت یعنی وردیک برآورده بود، حکم صادر کرده بود که این باید بمیرد. دوم قضیه فاطمه خرسال دختر شبنم خدای داده و که باز هم او را از فرودگاه منع کردن، اجازه ندادن. با این موج بزرگ اعتراض های داخلی و خارجی باز حکومت اونها را هم رها کرد. البته من درباره شراف‌الدین نمیگویم، شراف‌الدین گدایف که این هم زیر فشار بزرگ جامعه داخل، نه اینکه داخلی تاجیکستان بلکه مبارزین و جامعه جهانی او را هم رها کرد، اما چون قضیه سیاسی است من قصداً از ذکر آن خودداری میکنم. قضیه سوم همین راننده تاکسی که یک بسیار با صدای دل ملت صحبت کرد، میتوانستن او را هم فشار بیارن، اما چون دیدن که در پسش ملت ایستاده است، ملت مستحکم ایستاد، فعلا از او دست برداشتند و خدا کند که هیچگاه این نیت شماشان را عملی نکنند. در این سه حالت ملت قدرت خود را نشان داد، مبارزین قدرت خود را نشان دادند. من فکر میکنم وقتی آن آمده است که ملت بخصوص اون بخشی مبارز و صاحب ضمیر ملت، من باز تکرار میکنم اون بخشی که برای خودش دلیل میتراشد که حالا نمیتواند از بابای دانه پشتیبانی کند، با آنها کار نداریم، وجدانشون میداند. اما اون بخش دیگری که خود را بیدار میداند، انسان میداند، مبارز میداند و طلب میکند که باید قضیه سیاسی را از بحث یک پیرمرد، یک طفل، یک زن، یک مادر جدا کرد. نباید انسانیت را قربانی سیاست کرد، نباید فرهنگ را، اخلاق را قربانی سیاست کرد. اینجا مسئولیت ما و شما است برادران و خواهران عزیز. من پیام این است که نوابسته از آنکه عضو کدام حزب هستید، عضو پیمان، نهضت اسلامی، گروه 24 مستقل هستید یا خود را اگر انسانی صاحب ضمیر میدانید، من از همتون برادروار خواهش میکنم، چون بابای دانه رو میشناختم و این کفالت رو میدهم، این شاهدی رو میدهم که بابای دانه اگر در تاجیکستان اگر دو تا آدمی پاک ضمیر و نورانی و به معنای تامش مسلمان و تاجیک باشد، یکش بابای دانه بود. اگر یک تا باشد همون هم بابای دانه هست. به خاطر این گونه انسان ما باید دست بالای دستی هم بینیم، متحد شویم. هر کس از دستش چی کاری می آید؟ با قلمش، با زبانش، با صدایش، با نوشتنش، با هر کاری که امکان دارد امروز تبدیل به فرزند بابای دانه شود، تبدیل به ادوکت بابای دانه شود و خود را مسئول بداند در پیش پروردگار، در پیش ملت، در پیش بابای دانه، که بابای دانه مطمئن باشد برای کار حزبی نرفته است زندان، برای کار انسانی رفت. اگر در یک کشور دیگر می بود بابای دانه زندگی میکرد، شهروند یک کشور دیگر می بود، افریقا، آسیا، امریکا، اروپا، از بابای دانه و مثل بابای دانه ها قهرمان می تراشیدند. البته دنیا را، شبکه های دنیا، فیسبوک، یوتیوب، توییتر همه پر شده بود که یک قهرمان، یک پیرمرد از نان خودش، از همسایگانش خسته نشده با 87 ساله برای زندانی ها، برای خانواده زندانی ها نان میکشد، میوه میکشد، پول جمع میکند. جهان غرب مد ترزا را برای کار خیرش در هندوستان رکلام میکرد که میلیون ها دلار را از جاهای دیگر جمع میکرد. او خودش را عذاب نمیداد، اما یک چهره بسیار معروف ساختن از مد ترزا یا از شخصیت های دیگر در پاکستان و هندوستان و از جاهای دیگر. چرا ما با قدر بابای دانه های خود نمیرسیم؟ برای با قدر قهرمان های خود نمیرسیم، بلکه آنها را میبریم زندانی میکنیم. من فکر میکنم که وقتی آن رسیده است که
ملت سرجم شود و انشاءالله من باور دارم که اگر تلاش کنیم مجبور می شود حکومت دیگر علاج ندارد که بابای دانه را رها کند. اما یک پیام نه، یک ایرم آگاهی هم نیست، هشدار هم نیست. این فقط یک سخن است، یک سخنی آشکاری من به خود رحمان. ببین جناب رحمانوف، خودت را در مقابل یک پیرمرد 87 ساله گذاشتی، او را زندانی کردی. در تاریخ با همین عملت باقی خواهی ماند. حالا میلیاردها دزدیدی، هزارها را کشتی، هزارهای دیگر را زندانی کردی، ده ها هزار را مهاجر کردی. تاجیکستان را از یک کشوری که رو به شکوفایی به عقب مانده ترین کشور دنیا تبدیل دادی. ملت تاجیک را از یک ملتی در تاریخ غیورترین، جسورترین، آزادترین به یک ملتی ترسوی غلامخو تبدیل دادی که امروز نیاز به پیشوا پیدا کرده است. اینا همش در یک پهلوی ترازو، در یک پهلوی ترازوی دیگر در نزد تاریخ و ملت بابای دانه، رفتارت با بابای دانه می ایستد. این را خوب فکر کن. حالا این نه هشدار است، نه ترس دادن است، نه آگاه کردن است. این فقط برای فکر کردن است که حالا نمیدونم خداوند چقدر عمر و حیات داده است، اما تاریخ خودت، آینده خودت و فرزندانت با نام و فعالیت بابای دانه خلاصه می شود. خداوند نگهبان یکایک ما و شما باشد انشاءالله تا آزادی بابای دانه فعالیت خود را، بابای دانه و دیگر برادران و خواهران مظلوم زندانی فعالیت خود را ادامه خواهیم داد.